پس خودتون پذیرایی کنین. بفرمایید دخترم پذیرایی کن. چرا اینجا نشستی؟ پس اینجا میشینم. خوب شد؟ عمه مهمونا اومدن منتظر شما هست. مهمونا؟ کدوم مهمونا؟ مگه قرار مهمون بیاد؟ اما کسی به من که چیزی نگفته. مامان بزرگ من که بهتون گفته بودم خواستگارای رومی. آها اون مهمونا. آره خب تو برو بشین، من بیام اونجا چی کار کنم؟ خودت میدونی و زندگی اون دخترت. شما عممین، مامان بزرگ رومین، یعنی بزرگ خونه. واقعا من عمه هستم؟ مامان بزرگم؟ پس چرا حالا دقیقه آخر اومدی و داری به من خبر میدی ها؟ بالاخره از بزرگی میپرسن، باهاش مشورت میکنن، با اجازه ازش میخوان، مگه نه؟ من نمیام. عمه دارن از شما میپرسن. بهشون بگو من خونه نیستم. راستش من گفتم دارین نماز میخونی. بگو نماز غذاشو جمع کرده داره میخونه. من نمیام. لطفاً عمه، لطفاً. الان وقت دعوا کردن نیست، لطفاً. عجب. به به آفرین بهت دختر. الان من دعوا میکنم؟ دارم دعوا را میندازم؟ مگه نه؟ بیا دخترم دستمو بگیر، بیا. ها میخوام ببینم که این خواستگار ویژه‌ای که ازش تعریف میکنن کیه؟ اما عمه حال نه. پس حاله نمیره. آره حاله چطور میتونه بره مگه نه؟ همینجا بمون دخترم، من میرم ببینم. همینجا میمونی. بیاین عمه بیاین. دستمو ولکن ببینم. سلام علیکم. السلام. من برم که رومی رو بیارم. بشین احمق بازی در نیار حاله. اونا جلوی در نشستن، من که جلوی اونا نمیتونم با تو بیرون برم. تو بشین من میرم، چند دقیقه دیگه میتونی بیای بیرون. ولی من چطور؟ حالا کجایی؟ چرا تلفنتو جواب نمیدی؟ من خیلی نگرانت شدم. چرا؟ یعنی چی چرا؟ تو که به سلامت خونه رسیدی نه؟ کسی که نصف راه آدمو ول کنه حق سوال پرسیدن نداره. طعنه زدنت شروع شد؟ یعنی تو نمیتونی شرایطو درک کنی؟ بابام هم درست همینطور منو بین غریبه ها ول کرد و رفت. پشت سرشم نگاه نکرد. من تا به امروز نتونستم اون لحظه رو فراموش کنم. هنوزم دستشو حس میکنم که سرمو نوازش میکرد. و تا امروز کاری بدتر از بابام در حقم کردی. اصلا فکر نکردی من چطور خونه برگردم. اشتباه کردم که واسه پرسیدن حالت با تماس گرفتم. حاله گله و شکایتت اصلا تمومی نداره. خب قطع کن، گوش روی من قطع کن، خودتو توی درد سر ننداز. گوش کن چی میگم. الو
گوشی رو قطع کرد. راستش ببینید وقتی حنا گفت خونه سوفیا بریم ما توی فکرمون سمین بود. ما فکر کردیم داریم خواستگاری سمین میایم. این چه حرفیه که میزنین؟ من که واضح بهتون گفته بودم دختر داداش رسولم رومیه. میتونید از حنا بپرسین. راستش خودتون میدونید که داداش من تحصیلات عالیه داره، پس همسرش هم باید در سطح خودش باشه مگه نه؟ در ضمن دخترتون که هنوز خیلی کوچیکه، الان که وقت درس خوندنشه. شما چرا اینقدر میخواین زود ازدواج کنید؟ ببینید من اصلا نمیخواستم که دخترتون رو ناراحت کنم، اما ما برای سمین اومده بودیم، پس لطفاً خواهش میکنم که شما هم به این موضوع فکر بکنید. ازمون ناراحت نباشین. سمین دخترم که با حمزه نام زده، با پسر من حمزه. چی گفتی؟ یه بار دیگه تکرار کن حرفتو. هم دارم به ایشون میگم که سمین و حمزه از بچگی نام زدن، مگه نه؟ خودتون میتونید. نه خیر، به هیچ وجه. عروس حمزه که حاله من میشه انشالله. ها همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.